سلام به شما، خوش اومدید. امروز میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به منبعی که خب دیدگاه‌های معمول در مورد اعمال مذهبی، مثلا همین نماز خوندن رو یه جورایی به چالش میکشه و یه مسیر متفاوت رو پیشنهاد میده. مسیری که بیشتر رنگ و بوی عرفان و تصوف داره. منبعمون هم بخشی از متنیه به اسم ریستارت از سید محمد حسینی. هدفمون اینه که امروز با هم ببینیم حرف اصلی این متن چیه؟ چرا نویسنده اینقدر روی تفکر پافشاری میکنه؟ یعنی چرا فکر کردن رو از عبادت بدون فکر مهمتر میدونه؟ و این انسان کامل که میگه کیه و چه نقشی داره؟ تکلیف این اعمال دینی رایج از دید این متن چی میشه؟ خب بیایم شروع کنیم ببینیم چی دستگیرمون میشه. دقیقاً. ببین، متن دقیقاً از همین اهمیت تفکر شروع میکنه. حتی اون داستان شکستن بت‌ها توسط ابراهیم رو هم یه جور نماد همین زیر سوال بردن و فکر کردن میدونه. یه مقوله قول خیلی کلیدی هم داره که میگه 1 ساعت تفکر بهتر از 1000 سال عبادته. یعنی حرف اصلیش اینه که اولین قدم درست اینه که به باورهایی که همینجوری بهمون رسیده شک کنیم، نه اینکه چشم بسته قبول کنیم. آها، جالبه. این تاکید روی تفکر انگار مستقیم میزنه به اون ایده ایمان به غیب. یعنی ایمان به چیزی که ندیدیم و نفهمیدیم. برای اینم یه مثال مشخصی میاره، درسته؟ آره دقیقاً. مثالش هم خیلی به قول معروف دم دستیه. خرید سیب ندیده. میگه چطور شما حاضر نیستید برای 1 کیلو سیب که ندیدید پول بدید؟ ها؟ اون وقت چطور انتظار دارید یه عالم غیبی رو که نه خودتون دیدید نه اون کسی که داره براتون تعریفش میکنه رو درست میشناسید همینطوری چشم بسته قبول کنید؟ اینجا متن میاد یه خط میکشه بین چیزی که بهش میگه دینداری رایج یا دین حاکمان و راه دیگه‌ای به اسم تصوف. تصوف که خب یه مسیر عرفانی و درونیه، اساسش روی ارتباط با یه راهنمای معنوی زنده است. یعنی همون انسان کامل، کسی که خودش راه رو رفته و میتونه راهنمایی کنه. خب حالا میرسه به اون 5 تا عمل خاص. میگه انجام این 5 تا کار بدون اجازه همین انسان کامل ممکنه حتی گناه باشه و توبه لازم داشته باشه. این کارها: امر به معروف، نهی از منکر، دادن خمس، دادن زکات و جهاد. البته جهاد دفاعی رو مستثنا میکنه، اونم با اجازه. این نگاه که این کارهای مهم دینی بدون اجازه مشکل ساز باشن یکم خب رادیکاله، نه؟ دلیلش چیه؟ ببین، استدلالش اینه که انجام این کارها بدون اجازه یا از این میاد که طرف فکر میکنه خودش خیلی بالاتره، یعنی از بقیه به خدا نزدیکتره و راهو بهتر بلده، یا اینکه ناخواسته پول و انرژیت میره توی سیستمی که شاید داره جلوی همون انسان کامل یا مسیر حقیقت وای میسته. مثلا میگه شاید اون خمس و زکاتی که جمع شده در طول تاریخ خرج جنگ با پیامبرا یا اولیا شده باشه، کی میدونه؟ پس حرف نهاییش اینه که این اعمال فقط وقتی ارزش دارن که زیر نظر و با تایید اون راهنمای کامل، اون انسان کامل انجام بشن. خب برای اینکه این مسیر درونی و نقش راهنما رو بهتر توضیح بده، متن میاد یه شعر معروف از حاتف اصفهانی رو هم تحلیل میکنه. همون شعری که داستان سفر معنوی یه مسلمون زاده رو میگه که با دیدگاه‌های عرفانی مختلف حتی یه صوفی مسیحی روبرو میشه. انگار این شعر کمک میکنه مفهوم وحدت وجود و اون باز شدن چشم دل رو بهتر درک کنیم. دقیقاً همینه. توی اون شعر اون شخصیت داستان بعد از این که یه جرعه‌ای مینوشه که خب اینجا می نماد معرفت و آگاهیه که از دست پیر یا همون انسان کامل میگیره، یه دفعه به یه تجربه وحدت میرسه. این تجربه به همون وحدت وجود اشاره داره، یعنی اینکه کل هستی در اصل جلوه یه حقیقت واحده و این تجربه وصل میشه به یه مفهوم خیلی مهم دیگه: موتو قبل ان تموتو، یعنی بمیرید پیش از آن که بمیرید. این مردن جسمی نیسته ها، منظور مردن نفسه، مردن اون خود کاذب، یه جور تحول معنوی عمیق که باید تو همین زندگی اتفاق بیفته و اینم باز با راهنمایی انسان کامل ممکنه تا چشم دل باز شه. مثال گواهینامه رانندگی هم که میزنه همینه. میگه دونستن قوانین یا حتی خوب رانندگی کردن
بدون داشتن گواهینامه، یعنی بدون اون تایید باطنی از انسان کامل، اعتباری نداره، انگار غیر مجازه. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، جان کلام این متن اینه که اعمال دینی رایج اگه فقط یه سری کار تقلیدی باشن، اگه به یه ارتباط زنده و درونی با اصل حقیقت نرسونن آدم رو که میگه این از طریق انسان کامل ممکنه، خب ارزش واقعی ندارن انگار. تمام تأکیدش روی اون تغییر درونیه، روی باز شدن چشم دل و تجربه مردن پیش از مرگ از راه تصوف. آره، و نکته خیلی خیلی مهمش همینه، همین فرق گذاشتن بین باور کردن چیزایی که فقط شنیدیم و ندیدیم، همون ایمانی که معموله، و معرفت پیدا کردن، یعنی شناخت از طریق تجربه مستقیم، از طریق دیدن حقیقت، که این متن خیلی اصرار داره که این دیدن فقط و فقط با راهنمایی و از کانال اون انسان کامل شدنیه. و در نهایت سوالی که این متن برای شما شنونده عزیز میذاره اینه: مسیری که الان توش هستید چقدر شما رو داره به سمت دیدن میبره، به سمت تجربه مستقیم حقیقت، و چقدرش فقط بر اساس باور به چیزهای نادیده و شنیده هاست؟ این متن که میگه دیدن واقعی لازمش باز شدن چشم دله از یه راه خاص، برای شما توی جستجوی شخصی خودتون برای فهمیدن حقیقت مرز بین دیدن و باور داشتن واقعا کجاست؟ یه سوال برای فکر کردن دیگه.